سلام، شما بیننده فرنچ لایف استایل در یوتیوب هستین. در ادامه بازدید از موزه لوور پاریس در این ویدیو شاهکارهایی رو که حتماً باید ببینید به شما معرفی می‌کنیم. برای اینکه بتونید موزه لوور رو کامل ببینید چند روز زمان لازمه. اما برای بازدید یک روزه این موزه بزرگ دیدن این شاهکارهای شناخته شده جهانی رو به شما توصیه می‌کنیم. تابلوی نقاشی عروسی در غانا، بزرگترین نقاشی موزه لوور. این نقاشی داستان اولین معجزه حضرت عیسی مسیح، یعنی تبدیل آب به شراب در جشن عروسی در روستای غاناست. سربازان ناپلئون بناپارت بعد از فتح ایتالیا این نقاشی رو به عنوان غنیمت جنگی به پاریس منتقل کردند. تابلوی نقاشی تاجگذاری ناپلئون بناپارت بر تخت پادشاهی فرانسه در کلیسای نوتردام پاریس، شاهکاری بی‌نظیر از ژان لویی دیوید، یکی از بزرگترین نقاشان نوکلاسیک و نقاش رسمی دربار ناپلئونه. در این نقاشی خود ناپلئون تاج طلایی از برگ بو به سر داره و همسر ناپلئون ژوزفین بوهارنه با فروتنی زانو زده و در حال دریافت تاج از دست همسرشه. تابلو نقاشی آزادی، هدایتگر مردم. برای فرانسوی‌ها این زن نیمه برهنه، ماریان، الهه آزادی، دموکراسی و جمهوریت فرانسه است که با نگاهی به سمت راست جمعیت رو به سوی پیروزی هدایت میکنه. قایق الواری مدوسا که چندین تن از نجات یافتگان ناو جنگی مدوسا روی تخت پاره‌ای در میان موج‌های خروشان خلیج آرگوین در سنگال بعد از غرق شدن کشتی مدوسا که باعث کشته شدن بیش از 140 نفر از خدمه کشتی شد رو نشون میده. مونالیزا هم که به لبخند ژوکوند معروفه، یکی از پرآوازه ترین تابلوهای نقاشی لئوناردو داوینچی، هنرمند ایتالیایی که به عنوان شناخته شده ترین و پربازدیدترین نقاشی در موزه لوور به چشم میخوره. همیشه صفی عریض برای عکس گرفتن با این تابلو وجود داره. پورتری لویی 14 پادشاه فرانسه، زن زیبای حرمسرا، اثر دومینیک آگوست اینگرس از نقاشان نئوکلاسیک فرانسویه. مجسمه پاسوخه با بوسه کوپیدو زنده می شود. این یکی از شاهکارهای مجسمه سازی نئوکلاسیکه که با الهام از قصه عشق پاسوخه و کوپیدو در داستان الاغ طلایی نوشته آپولیوس ساخته شده. مجسمه ونوس، مجسمه مرمری ونوس معروف به ونوس میلو، الهه زیبایی. ونوس در یونان قدیم الهه جمال و زیبایی بوده. بازوان این مجسمه شکسته است که گفته میشه در دست چپش سیبی رو گرفته بوده. این مجسمه ابتدا توسط کشاورزی عامی و ساده یونانی موقع کشت در زمینش در جزیره میلو پیدا شد. در ادامه بازدید از موزه زیبای لوور از شما دعوت می‌کنیم مجسمه پیروزی بالدار ساموتراس رو ببینید که یکی از گنجینه‌های موزه لووره. این اثر زیبا متعلق به دوران یونانی هلنیه. این مجسمه برای بزرگداشت الهه پیروزی و همچنین بزرگداشت پیروزی در جنگی دریایی ساخته شده. این مجسمه بر فراز یک صفحه قرار گرفته بوده تا همگان شاهد قدرت بی‌نظیرش باشند. این مجسمه در سال 1863 در جزیره ساموتراس یونان کشف شد. ابوالهول بزرگ تانیس، مجموعه گرانیتی ابوالهول در تانیس پایتخت مصر کشف شد. اسفینکس یا ابوالهول نمایانگر رابطه نزدیک میان خداوندگار خورشید با بدن شیر و پادشاه با سر انسان بوده. این مجسمه بزرگترین اسفینکس دنیاست که خارج از مصر قرار داره. هرمافرودیت خفته، آفریننده این اثر و زمان خلقش نامعلومه، اما بستر اون رو جیان لورنس و برنینی،
هنرمند ایتالیایی در سال 1620 ساخته. و یک مومیایی مصر باستان. اتاق‌های ناپلئون سوم. گالری آپولو که توسط لویی 14 بنا شده. مجموعه جواهرات سلطنتی. در ادامه ویدئو آثار دنیای مصر باستان و همچنین تالارهای نقاشی‌های بی‌نظیر موزه لوور رو به شما نشون میدیم. پس تا آخر این ویدئو رو حتما ببینید. این ویدئو یکی از کامل‌ترین ویدئوها از آثار ارزشمند موزه لوور پاریسه. پس حتما برای دوستان علاقه‌مندتون این ویدئو رو ارسال کنید. اگر از این ویدئو خوشتون اومده لطفاً لایک و کامنت رو فراموش نکنید.
از همراهیتون با فرنش لایفستایل در یوتیوب ممنونیم.